الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران گرامی قدر، بار دیگر شما را به این محفل آموزش علم خوش آمدید میگویم. الله سبحانه و تعالی بر ما و شمایان توفیق بر بندگی نصیب روزی بگرداند که یک علم فراوان را به دست بیاریم. الله سبحانه و تعالی بر ما توفیق بر بندگی را عطا فرماید که از این علمی که به دست میاریم در حیات خود عمل باشیم، چون علم به عمل برای انسان در آخرت یک وبال نباشد. کتاب اولی که با همراهی شما ما امروز شروع نماییم، این کتاب به نام فقه میسر، فقه آسان بیان در بین علماها و طالب علمان به نهایت مشهور است. این کتاب برگرفته شده از کتاب الله سبحانه و تعالی و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد. گروهی از علما این کتاب را جمع آوری کرده اند. الله سبحانه و تعالی بر ما و شمایان علم سودمند را نصیب روزی بگرداند و ما را از اهل خیر و از اهل سعادت قرار بدهد که ما از جمله بندگان خوشحال بگردیم و ما از جمله بندگان خوشحال نمیگردیم مگر پایبند ما بودن به کتاب الله سبحانه و تعالی و سنت او صلی الله علیه و سلم. امروز با همراهی شمایان از این کتاب مبارک که فقه میسر نام دارد برگرفته شده از کتاب الله و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم که گروهی از علماها این کتاب را آماده کردند. بارک الله فیکم. اولا پیش از آن که ما با موضوعات این درس بپردازیم، مقدمه این کتاب رو برای شما خوانده و سپس با توفیق الله سبحانه و تعالی داخل کتاب میگردیم. اولا در اینجا تمهید یعنی مقدمه کتاب رو برای ما و شمایان ذکر و یادآوری میکند که میفرماید یشتمل علی نقاط تالیه، که این مقدمه کتاب از جمع نقطه های زیرین عبارت است. اولا تعریف الفقه لغتا و اصطلاحا. اولا ما میآموزیم تعریف فقه را. فقه از جهت لغوی و از جهت اصطلاحی چی معنی دارد؟ فقه از جهت لغوی و از جهت اصطلاحی چی معنا دارد؟ دوم مصادره، منبع‌های این فقه را ما از کجا میگیریم؟ این موضوع صحبت خواهیم کرد. و سوم موضوعه، موضوع علم فقه در چه سخنرانی مینماید و ثمرته و ثمره آن و فضله، سپس فضیلت این علم فقه را ما با همراه شمایان خواهیم گرفت. اولین صحبت تعریف فقه از جهت لغوی و اصطلاحی. پس فقه وقتی که ما فقه میگوییم، این فقه از جهت لغوی و اصطلاحی چی معنا را در بر میگیرد؟ فقه به معنای فهمیدن میآید. در اینجا میفرماید که فقه فی لغه الفهم، فقه در لغت عرب به معنای فهمیدن، که الله سبحانه و تعالی در کلامش میفرماید که و ما نفقه کثیر مما تقول، ما نمیفهمیم بسیار آن چیزی که شما میگویید. قوم هود بر هود علیه السلام گفتند، دعوت به سوی توحید بر آنها شروع شد. هود علیه السلام مبعوث به پیامبری شد. هنگامی که دعوت کردند، پس آنها گفتند ای هود بسیار آن چیزهایی که تو میگی ما نمیفهمیم. پس فقه به معنای فهم میآید که در سوره هود آیه 91 این ذکر و یادآوری شده است. و همچنین قول الله سبحانه و تعالی که میفرماید ولکن لا تفقهون تسبیحهم، در بیان این اشیاها، این چرنده ها و درنده ها و این چیزهایی که هست که میفرماید ولی آنها تسبیح الله را میگویند، اینها ذکر یادآوری الله را میکنند ولی شما نمیفهمید. در اینجا فقه به معنای فهم آمده است. اما فقه در اصطلاح چی معنا دارد؟ میفرماید که العلم باحکام شرعیه العملیه مکتسبه من ادلتها تفصیلیه. فقه این دانش و احکام عملی شریعت است. فقه این دانش و احکام عملی شریعت است که با استناد با دلایل تفصیلی به دست آورده می شود. با استناد با دلایل تفصیلی این فقه به دست آورده می شود. گاه فقه به خود احکام اشاره هم میکند. پس منبع های اساسی فقه از کجا به دست آورده می شود؟ منبع های اساسی فقه در اینجا میفرماید که مصادر الفقه اساسیه. منبع های اساسی فقه این اول قرآن کریم است، سپس سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است و سپس اجماع اتفاق علما است و چهارم قیاس است. اجماع اتفاق علما را در بر میگیرد. اما قیاس باشد در علم فقه برابر کردن یک مسئله فقهی به مسئله های دیگر است که در آن حکم اولین با تکیه با دلیل های شریعت با قرآن و حدیث و اجماع در مسئله های دیگر که خصوصیت های یکسان دارد مفصل می شود. یعنی قیاس در علم فقه این است که اگر برای یک مسئله حکم وجود داشته باشد و مسئله دیگر شبیه این حکمی که هست باشد، پس به واسطه قیاس حکم اول رو به مسئله نو ما تطبیق میکنیم. مثال اگر شراب، چگونه که شراب در شریعت حرام است، پس اگر یگام شیوه دیگری مواد مست کننده هم پیدا شود در هر عصر و زمان، آن هم با این قیاس حرام شمرده می شود. این را قیاس میگویند. سپس موضوع فقه میفرماید موضوع الفقه افعال المکلفین من العباد على نحو عام و شامل. موضوع علم فقه باشد احوال شخصان مکلف، انسان های واقعی که آنها مکلف شدگی هستند که در رابطه های آنها
ها رابطه های آنها، یعنی که شخصان مکلف با الله سبحانه و تعالی، رابطه های من و تو بندگان الله با الله سبحانه و تعالی پیوست خوب شود و همچنین رابطه ما و شما با در جامعه‌ای که ما زندگی داریم. و این احکام رابطه موضوع علم فقه دو مسئله اساسی را در بر میگیرد. یکم رابطه بنده با پروردگارش، دوم رابطه بنده با جامعه‌ای که زندگی می‌نماید. و این احکام شیخ می‌فرماید با دو نوعن، یعنی که این احکام با دو قسم تقسیم می‌گردد. اولا احکام عبادت ها و مثل نماز، روزه، حج، زکات و غیر از عمل‌هایی که است. دوم احکام معاملات، معامله ها، معاملات مالیوی باشد، معاملات جنایتی باشد، معاملات حقوقی باشد و اجتماعی باشد. این موضوع فقه چی است؟ فقه که ما دست می‌گیریم. پس قسم‌های احکام ان همه فقه باز یک چند احکام‌های را نیز در بر می‌گیرد. و مثل احکام عائله و مثل نکاح، طلاق، نفقه، میراث و غیره، معاملات مالیوی، اجاره گرفتن، تجارت، شرکت‌ها و غیره، حقوق جنایتی و مانند جزا برای جنایتکار و قضا و دادگاهی، برای بالا کردن رفع پرونده و اثبات حقوقی آن و همچنین احکام بین المللی، مناسبت‌ها با دولت‌های دیگر در صلح و جنگ و غیر از احکام را این فقه در بر می‌گیرد. پس ثمره‌های دانش فقه، ثمره‌های آموزش فقه، هنگامی که انسان علم را می‌آموزد این فقه را به دست می‌آورد، چی ثمره به دست می‌آورد؟ آموزش فقه و فهم آن و عمل کردن به آن، با صالح بودن انسان، نیکو گشتن انسان و درستی عبادت‌های انسان به جا آورده می‌شود. و همچنین این در بیان اصلاح جامعه معاشرت با مردم هم در بر گیرنده است. اگر انسان این را به دست بیاورد، در این جهان آرامش را به دست می‌آورد، آرامش را پیدا می‌کند و در آخرت رضای الله سبحانه و تعالی را نیز به بار آورد. پس این از ثمره آموزش علم فقه. چی ثمره نیکویی است که انسان با واسطه این هر دو دنیا را به دست می‌آورد. سپس فضیلت و اهمیت علم فقه. و بدون برادر و خواهر گرامی که آموزش علم فقه یک اهمیت ویژه هم در حیات انسان دارد، یک اهمیت نیکویی هم در حیات انسان دارد. و فقه در دین از بهترین کارهاست و قرآن و حدیث به آموزش آن ما و شما را تشویق می‌کند. ما و شما را به سوی آن قرآن و سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم و احادیث او، ما و شما به سوی آموزش این قرآن تشویق قدم می‌فرماید که ما کان للمؤمنین لینفروا کافه فلولا نفر من كل فرقه منهم طائفه لیتفقهوا فی الدین، که میگه باید گروه از آنها از مردم در تحصیل علم فقه پردازند، یعنی یک گروه باشن که این علم فقه را از بر نمایند و بخوانند و بفهمند. و همچنین رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث فرمودند که من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین، اگر الله بر هر کس خیر را بخواهد، خیر را بر هر کسی بخواهد، او را در دین فقیه میسازد، فقیه میگرداند. روایت مسلم و بخاری هست. و همچنین رسول الله فرمودند که الناس معادن خیارهم فی الجاهلیت خیارهم فی الاسلام، آدم‌ها به مثل یک معدن‌های هستند، به مثل یک معدن‌های هستند، بهترینشون در جاهلیت بهترینشون در اسلام اند. کسانی که در جاهلیت بهترین بودند، در اسلام هنگامی که با اسلام آمدن، اسلام را آموختن، فقیه در دین شدند، آنها بهترین از شخصیت‌ها به حساب می‌روند و حسابیده می‌شوند اگر دانش را بیاموزند. روایت بخاری و مسلم است. مقام فقه در دین اسلام یک منزلت خیلی بالایی دارد، زیرا آدمان با عبادتی نیکو می‌پردازند، یک عبادتی را به جا می‌آورند که این عبادت در نزد الله سبحانه و تعالی پذیرفته می‌شود و زندگی انسان در این دنیا پرثمر می‌گردد و سعادتمندی را انسان به دست می‌آورد با واسطه فهمیدن فقه. و انسان با این واسطه زندگی نیکو را به دست می‌آورد و راهبریت امور زندگی خودشان را به عهده خود گرفته می‌تواند. اگر این نباشد، پس انسان چی بسا در جهالت، در گمراهی‌ها قرار می‌گیرد که الله سبحانه و تعالی ما و شما را در پناه عصمتش نگاه بدارد از این چیزها. پس ما بیان کردیم که انا همین فقه که ما می‌خونیم در بیان احکام عائله‌داری شامل میشه، در بیان احکام عائله‌داری از نکاح و پیش از نکاح باید مرد و زن باید چگونه باشند و مسئله طلاق، مسئله نفقه، مسئله میراث و معاملات مالیوی، همچنین در مسئله تجارت، مسئله اجاره گرفتن، مسئله شرکت پرداخت کردن و غیر از این کارها و حقوق جنایتکاری، جزا باید بر کی چگونه جزا داده شود و جنایت باید کی باشد، اثبات آن، قضا و دادرسی، دادگاهی، بالا برداشتن پرونده، آیا این پرونده با کدام اساسها چی کارها را انجام داده است، آیا این کرده است یا نکرده است، اثبات حقوق و احکام بین المللی که ما در آخر بیان کردیم، مناسبت ها بین دولت ها و دیگر چیزها، صلح و جنگ و غیر از چیزها را این فقه که ما میخونیم در بر میگیرد. که ابتدای این از باب طهارت که اساسی پایه اسلام این نماز است. از همین خاطر از احکام طهارت در اینجا مؤلف از باب طهارت شروع می‌نماید که ما به باب طهارت رو با همراهی شما، اگر که زنده و سلامت باشیم، درس دیگه فردا است یا پس فردا است، از اینجا با همراهی شمایان شروع می‌کنیم. فقط ما در اینجا یک شناسایی کوچک در بیان
این فقه چی بود و ثمره‌های من، احکام آن و دیگر مسائلی که بیان کردیم. موضوع علم فقه و منبع‌های علم فقه و فقه خود فقه چی از گفتیم؟ فقه این دانش و احکام عملی شریعت است که با استناد با تکیه نمودن با دلیل قرآن و سنت با تفصیلی به دست آورده می شود. بارک الله فیکم. برای همین ما از درس دیگر با همراه شما به اذن الله تعالی از باب طهارت در اینجا هر یک موضوعی که صحبت میکنیم با دلیل آن رو برای شما ذکر خواهیم کرد تا اینکه سخنی که میگوییم باید با دلیل باشد. بارک الله فیکم. الله خیرتان دهد. الله حفظتان کند.